به نام خداوند جان و خیرت، به نام خداوند جان و خیرت، کز این برتر اندیشه بد نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده و راهنمای. السلام علیکم هموطنان عزیز، همسایه های قدردان، همدهگان مهربان، قده های بهتر از جان، کسانی که میل و خواهشی سرود شنیدن دارند و بزم دامادی و عروسی ما را آباد کردن، نیتی نیک دارند، مرحمت به این بزمگاه بیایند و عروس دامادی نازنین ما هم تشریف آوردند. همه یک جا همسایه ها، خویش و تباران، یار و دوستان در این بزمگاه، در این میدانی که سر تا پا رنگارنگی زندگی است، با چراغ های رنگه آراسته شده است، پیراسته شده است. مطربان، اهل هنر، اهل صنعت هم آماده هستند که امشب برای شما مردم یک بزمی زیبای دامادی و عروسی خوب داشته باشیم. داماد عروس آمدند، آماده باشند. ما آماده هستیم که با موسیقی و ترانه، با چنگ و با چغانه، شه و عروس یگانه بیرون شدن از خانه. پیشواز میگیریم دوستانه، آباد کنیم میدانه. مرحمت داماد عروس، بیا عروسی زیبا، بیا قشنگ و برنا، از شما رقصیدن بزم و ترانه از ما. مرحبا. بادا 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 توی ها مبارک، بادا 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 عروس مبارک، بادا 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 توی ها مبارک، بادا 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 عروس مبارک. عروسی نازنین خوش قد و قامت، بگیر دستم و بر بالای بامت. عروسی نازنین خوش قد و قامت، بگیر دستم و بر بالای بامت. و بر بالای
به هنرمندان خداداد میگویم تشکر زیاد. همه یک جا استقبال گرفتیم، هم عروس و هم داماد. از ما به شما سلام گفته، از ما به شما سلام گفته، دو تازه بهاری نو شکفته. تا آمدن عروس و داماد حولی و در و خانه همه رفته. بازم به نام خداوندی بخشاینده و مهربان سلام عرض میکنیم به داماد و عروسی نازنین، به جمله همه مهمانان عزیز و گرامی که ما را میشنوند و در بعضی ما شرکت کردن میخواهند و آرزو نیت دارند که همه یک جا در این شام امید آرزو و هوس ها که طی چندین روزها، هفته ها، ماه ها، سال ها می شود که ما دیدار مبارکی توی مراد جان و تهمین بانو را انتظار بودیم. کفگوبی به افتخار عروس داماد، کفگوبی شود برای عروس دامادی نازنین. داماد و عروسی نازنین خوش آمدیتان. این تخت، این بخت، این روزای بهتر و خوشبخت به هر دوی شما توی مراد جان مبارک باشد. به مثل لیلی و مجنون نبینید کلفت و غم را، به مثل لیلی و مجنون نبینید کلفت و غم را، چو یوسف و زلیخا هم نبینید روز ماتم را. اگرچه طالب و مطلوب بگشتن شادی مرگ خیش، غم شیرین عاشق میکشد فرهاد کهکن را. دعای حسن مسکین چنین باشد در این فرصت، بچینید گل ز گلزارها ببینید عمر خورم را. میگن تو مهمان آمدی ای جان که میزبان دلم باشی، تو مهمان آمدی ای جان که میزبان دلم باشی، چو اهدای خداوندی نگهبان دلم باشی. عزیزان دل خوش آمدیتان. همه یک جا با رقص، با ترانه، با چنگ و با چغانه آباد کنیم میدان ارمان در دل نمانه. همه با آرزو نیت نیک آمدیم تا اینکه عروس و داماد خوشبخت سازیم. داماد عروس شاهدان مرحمت بشینید. سادیتس sit down اوترینگ شینتون بخش شینتون کنی گرم شویتون کم کم. مهمان عزیز امشب ناگفته نماند که میبینیم بهترین نوارگیرنده های تاجیکستان که طی سالهای زیاد است در معرکه ها، در بزم و انجمن ها نوار برداری میکنند و این بزم تویانه را بهترین رامیشگران، بهترین مطربان که هنرمندان کسبی هستند، هر یک در دانشکده ها، در دانشگاه علم می‌آموزند، شاگردان زیاد دارند. امروز میبینیم که جابر جان دادر عزیز ما با اسباب‌های ضربی، جابر جان و حسین جان می نوازند از دل و جان. گیتار نواز من شهزاد آمد در بزم داماد، اکا جانم سنت الله بسیار بچه بلا، یه بار میگوید الا دخترها ازبکستان میان انشالله. سکسفون نواز حسن جان دل و جان، انا اکای دل شد با یمخ میکند ما رو شد، اپراتیک اکای نوریک ایوس میگوید کوکو دیک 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 دیک. همه خوش آمدید میگویم و این چنین هنرمندی جوان، شیرین صدا، عاشق نواز، با چهره گرم، ستاره تابلو که استراد تاجیک، دادری عزیز من ناظم جان. یک قرصک برای هنرمندان دوستان همه یک جا. ناظم جان بیا سرای بلبلی خوشخوان، برار آوازی خود از جان، بزن در بزم ما چه چه به آوازت شوم قربان. عجب فارم نوایتان، نوای دل ربایتان، دلم چون چشمه می جوشد شنیده نغمه هایتان. ناظم جان با همراهی دسته سازی و آوازی در خدمت شما هستند. میمان عزیز همه شما رو خوش آمدید، خوش کلیپسیز میمالر عزیز دوستلر، خوش آمدیدتان. ناظم جان مرحبا به شما برای کار خواهانم. تشکر زیاد. به نام خداوند بخشنده و مهربان سلام عرض میکنم با همه شما میمانان. من شخصا از نام خود، از نام اهل گروه عروس داماد نازنین را با این روز خرسندی، با این روز یوتیشان تبریک گفته با آنها در زندگی راه سفید، وقتی سفید را آرزومندم. بگذار چی آرزو نیتی که دارین جامعه عمل پشه. مرحمت سر اول یک سرود آرام میخونیم و بعدا سرودای رقصی. همه کسا خوش آمدید میمانان. مرحمت عروس داماد نازنین با جای خود نشینید، یک سرود آرام برای شما میخونیم. سلامت باشم، خوش آمدید.
وقت جای خنده خند میشینه روی نوا، تشنه نوازشم خسته و از خستگیام. وقتی که دستای من گرمی دستی میخوام، وقتی یه لحظه خوشی به سراغم نمیاد، تو میتونی غمامو خواب کنی، کنه های خیسمو پاک کنی، تو میتونی دلمو شاد کنی، منو از درد و غم آزاد کنی. ما همیشه عاشقه، تو همیشه عاشقی، توی که مسببه عزتی نخواد یقی به تن مرده من. تو میتونی جون بدی به رگای خشک من، قطره قطره خوب بدی، تو میتونی غمامو خواب کنی، گناه های خیسمو پاک کنی، تو میتونی دلمو شاد کنی، منو از درد و غم آزاد کنی. وقتی که شب میرسه آسمون سیاه میشه، غم و غصه تو دلم غده دنیا میشه. وقتی که دستای تو خونمون در میزنه، دل من گوشتی دیوار از خوشی پر میزنه، تو میتونی غمامو خواب کنی، گناه های خیسمو پاک کنی، تو میتونی دلمو شاد کنی، منو از درد و غم آزاد کنی، تو میتونی غمامو خواب کنی، گناه های خیسمو پاک کنی، میتونی دلمو شاد کنی، منو از درد و غم آزاد کنی. سلام باشد میمانان، بار دیگر همه کسا خوش آمدیم. مرحمت سرودای رقصی میخونیم، همه کسا میرقصیم، خورسندی میکنیم. خوش آمدم. نگاری نازنینی اهلی گردم، ای یار گلی من، سرم را گربوری از تو نگردم، و خدا یار گلی من، سرم را گربوری با خنجریته، ای یار گلی من، با خونجا رو زنم گیردی تو گردم، با خدا یار گلی من، عزیزم با گلی گل، با گلی گل، ای یار گلی من، سیتم با ما نکن که رفتنیم، با خدا یار گلی من، از جای تو سر خاله داره، ای یار گلی
از جایت همتی و نور داره و خدا یار گلی من ای یار گلی من و خدا یار گلی من ای یار گلی من و خدا یار گلی من
عجب تو دل بیزدی دخترکی وجی عجب تو دل بیزدی چشمی و ناز قدر سلسله بدی چشمی و ناز قدر سلسله بدی ای بای نازیم جان دادره که عزیزم سربلند باشه، هرگز خستگی صدایت نشنوه، همیشه هم خیل بلبل صفت عاشق نوا، همیشه محفل آرای ما مردم باشی، همیشه عاشقانت دنبالگیرت باشند. دوستای عزیز، میمانان عزیز، برای رقصای زیبایتان، برای اینقدر احترام، برای
مهر و محبت به همتون تشکر رحمت گفتنی هستم که محفل زیبای دامادی و عروسی ما را باز هم زیباتر کردین با هستی خود با یک جایگی دوستان و پیوندان. امشب بهترین شبهای خداوند هست که ما در این عرفهای ایدها دین عیدی سرقانون جمهوری تاجیکستان بود. امروز عید تئاترای تاجیکستان است. هر لحظه در تاجیکستان از ما عید است، تنتنه است، شادی است و ما هم آرزوی آن داریم که همیشه شادی و خرسندی در خاندان هر یکی شما پایدار باشد. همه جان و جانان در این خاندان، همه فیض و احسان در این خاندان، به تبریکی توی شما آمدیم همه از دل و جان در این خاندان. بار دیگر میمانان، دادران، خواهران، یار و دوستان، پیوندان همه شما رو خوش آمدید خیر مقدم میگویم از نام اهل این خاندان. از طرف عروس کی سخن میگوید؟ گفتن سخن میکنن کسی باشد همه طرف داماد همه طرف عروس نزدی من بیاین به یگان ممانیت اومدن سخن کردن گیرن. کی میگوید سخن کلا باشن مرا نزدی من بیاین. به طرف نباشیم چون که با در خانه را تا پشیمان نشویم که من سخن کردنه بودم اما برنده افتش زنگی درنده من سخن نداد. برای میکروفون آزاد است، آزاد آمده سخناتون گفتن گیرتون صحبت کنیم چق کنیم. امروز ببینید که توی مراجعان دادر یک عزیز من همراه تهمینه بانو بختی سفیدی خدا دادی این لحظه را از خداوند آرزو میکردیم و این ساعت ها رو میشمردیم که همین شب فرا میرسد. انا دخترها بعضیاشون همون طرف عروس نگاه نمیکنن ای رشکشونه میگه فتح عروس هم میبینیم دیلمون گدوک دو شده. چند کسا توی مراد وعده کدگی گیرتگی نیده کویجه دکترهای رشک برسوده چند تاش گوسته قطعی من گشت مرا نگیریفت خونو خورده یا خوب دورتون می مزه تو نه کم تا قفا ایز دودر پیش کلون که مخم نکنی کنی وندم قفا به وندم شکمدم قفا به اکی اکرم قفا به خدا دفعه که پود گردم قفا به کم قفا ایستون کم قفا ایستون خواهر جانی من کم قفا ایستون انا میخیر انا میشود است کو کاری که نشود. آدم ها با آرزو امیدها آمدن توی تماشا میکنن گفتن میمونو از دور از نزدیک. برای من کم نظم و ترتیب هر کجای است پایدار زندگی و کار میگیرد برار. اگر نظم و ترتیب رعایت نکنیم میدان تنگ میشد همدیگر ما خلل میرسونیم رقص بازی کردن نمیتوانیم. بعد میگن که انا هنرمنده و محفل آباد نکردن میدان کشود نکردن ما رقص بازی کردن نتوانستیم. برای می میدان کشود کنیم خودمون حلاوت بریم خودمون کیفیت بریم از هستی خود از رقصای زیبای خودمون. به همتون برای کار خدا باشد نگهدار. همتون تنی صحت خوش آرزومندم. توی مراد جان دادر عزیزم یک رسم و رسوم است انگشترینو توفه کرده شما به هم دیگر پدرکه کده توفه کده انگشترینو خط زاینید کدی توی مراد خط زاینید کدی چله انداختی تمام الله اکبر ای خونه بیرو برون چلو را گیر سویدن رفتن ده نگی یک کار فراموش نگ ایمی شوی بارتن سیم کارتاتون هر تون علیش کنین برای که رشکوید یکم که زنگ میزنه سر کی بود یا که شما بعد مدرکو دیر میگن که جوده بودی زنک در روی میکشید زنک حرف فی وروسته اگه فی که جوده بودی انم خیلی گپو سر میشه برای من سیم کارت تشکن دو در دور پرتو فراموش کن و پیشینه بودگیوشن نواش زنگ بسکه شوخی میکنم انگشترینه توفه کردین تورتا میبریم روز دوری تورتا میبریم یک موسیقی کنیم تورتا بریم وقتی عین گرمی شه تورتا میبریم عروس داماد دودری ما هم زودروزوره هم توی تورتا که خیلی میبرن همراه عروس داماد رنگ اندیس کلوب فکو شاروخان دای ایشوره دای شاروخان دای میمونه کو اینا تورتا میبرن تورت خوردن میگیرن مول او بچا سویت توک دوری چی دوری بچا سویت زد نمیگم ما آهنی مخی